به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف گل زیبای دیگه. موتیف گل ژربرا هست که من اون رو توی 2 رنگ براتون بافت زدم. اندازه این موتیف یک موتیف مربع 10 سانتی متری هستش و بسیار مناسب برای لباس، کوسن، پتوی نوزاد و هر چیزی که شما دوست داشته باشید. من این کار رو با کانوای آکریل تاپ و قلاب شماره 2.5 بافت زدم. بریم با هم دیگه این آموزش رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنی و سابسکرایب یادتون نره. برای شروع بافتمون ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم به هر روشی که میبافید و 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند. میام درون حلقه شروع به بافت پایه بلند میکنم. 11 تا پایه بلند درون حلقه میبافم که با 3 تا زنجیره شروع رجم روی هم بشه 12 تا پایه بلند. به این صورت 12 تا پایه که کامل شد نخ حلقه رو میکشم. ببینید این 3 تا زنجیره شروع رجه، به این کار ندارم. میام روی اولین پایه بلندی که بافته بودم یک پایه بست میزنم و به این صورت رج رو به اتمام میرسونم. میتونید نختون رو قطع کنید اینجا با رنگ دیگه ادامه بدید، یا مثل این کاری که من بافتم رج بعدیش رو هم با همون رنگ ادامه بدید، یعنی مثلا با رنگ زرد همچنان ببافید. ولی حالا من اینجا نخ رو قطع کردم و با رنگ بعدی بافت رو ادامه میدم. برای شروع رج بعدی از روی یکی از پایه ها وارد میشیم و یک نخ میگیریم. اینجا 3 تا زنجیره میزنم به عنوان یک پایه بلند. همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم، یعنی شد 2 تا پایه بلند. ادامه میدم بافت رو روی پایه بعد 2 تا پایه بلند میبافم. این الگو رو تکرار میکنم. روی هر پایه 2 تا پایه بلند بافت میزنم. به این صورت در ادامه آخر رج من باید 24 تا پایه بلند داشته باشم. به این صورت 24 تا پایه که کامل شد در آخر رج میام بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج. به این صورت یک زنجیره میزنم اینجا، نخ رو قطعش میکنم. این میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار. برای شروع رج بعدی با رنگ جدید میایم بافت رو ادامه میدیم. یک گره روی قلابم دارم. ببینید ما توی هر پایه تو رج قبل 2 تا پایه بلند بافتیم. خب یعنی توی هر پایه دستی 2 تایی پایه بلند داریم. من بین این 2 تا بافت نمیزنم، میام وسط 2 تا دسته. ببینید یه دسته، این 2 دسته، وسط 2 تا دسته تو دلش گندو میشنه. وسط 2 تا دسته میام یک پایه کوتاه میبافم و 4 تا زنجیره میزنم. این 2 تا پایه ها رها میشه. باز میام بین 2 تا دسته بعدی یک پایه کوتاه میبافم و 4 تا زنجیره. این الگو رو تکرار میکنم. این 2 تا پایه رها میشه. بین 2 تا دسته یک پایه کوتاه، 4 زنجیره. الگو رو به همین صورت دور تا دور کارم ادامه میدم. در نهایت من باید 12 تا فضای 4 زنجیره‌ای داشته باشم. خب به این صورت من الگو رو به اتمام رسوندم. در پایان رج بعد از 4 تا زنجیره‌ای که زدم میام بست میزنم روی اولین پایه کوتاه شروع رج. حالا برای شروع رج بعدی که میشه رج 4 میام توی فضای زنجیره‌ای یک پایه کوتاه میبافم. اینجا 5 تا پایه بلند میزنم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند که بافتم توی همون فضا یک پایه کوتاه بافت میزنم. پس شد یه پایه کوتاه، 5 پایه بلند، یک پایه کوتاه توی همون فضا. حالا در ادامه 1 2 3 بار نخ سر قلاب میگیرم. ببینید
میام پایین بافت، این پای کوتاهی که اینجا بافتم میام توی رج اول دور این پای بلندی که با زرد رنگ بافتم. پس شد این پایه کوتاه، میام توی رج اول دور پای بلند زرد رو میگیرم، یک پایه سوبل برجسته از رو میبافم و ادامه میدم. میام توی فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه 5 تا پایه بلند رو تکرار میکنم. به این صورت 4 و 5. پنجمی رو که بافتم توی همون فضا یک پایه کوتاه میبافم، 3 بار نخ روی قلاب میگیرم، باز همین راستای پای کوتاه رو که بیام پایین درست میشه کنار پای سوبلی که بافتم. روی این پایه یک پایه سوبل برجسته از رو میبافم و توی 4 مرحله در واقع اون رو کامل میکنم و به این روش این الگو رو ادامه میدم. توی فضای زنجیره‌ای بعد یک پایه کوتاه 5 تا پایه بلند یک جا بافت میزنم و همونجا یک پایه کوتاه میبافم، 3 بار نخ روی قلاب دارم، میام کنار پای سوبلی که توی رج اول به صورت برجسته بافتم، یک پای برجسته سوبل برجسته از روی دیگه بافت میزنم. توی فضای بعد یک پای کوتاه 5 پای بلند یک پای کوتاه و به همین صورت این الگو رو تکرار میکنم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندیم، فضای آخر رو بافت زدیم. حالا یه دونه پایه اینجا برامون باقی مونده که هنوز روش پای سوبل بافت نزدیم. پس دور این پای بلند آخر هم یک پای سوبل برجسته از رو می بافیم و به این صورت این رج رو به پایان می رسونیم. در آخر رج میام بست میزنم روی اولین پای کوتاهی که بافته بودم. میشه شکل بافتمون. برای شروع رج بعد با همین رنگ ادامه میدم. 2 تا زنجیره میزنم. میام پشت بافتم، ببینید این پایه‌ای هستش که کوتاهی که روش زنجیره زدم، پشت بافت رو بیارم روی این پای کوتاهی که بافتیم توی 2 رج قبل یک کوتاه 4 تا زنجیره میزدیم. خب دور این پای کوتاه رو میگیرم و یک پایه کوتاه میبافم و باز 4 تا زنجیره میزنم. میام قسمت بعد دور پایه کوتاه یک پایه کوتاه و 4 زنجیره این الگو رو به همین صورت ادامه میدم. ببینید دور پایه کوتاه رو میگیرم، یک پایه کوتاه 4 زنجیره این الگو رو تکرارش میکنم. به این ترتیب ما یک فضاهای 4 زنجیره‌ای رو ایجاد میکنیم. خب دور تا دور کار اون رو کامل میکنیم. به این صورت رج رو که به اتمام رسوندم، در آخر رج ما همچنان همون 12 تا فضای زنجیره‌ای رو داریم و میایم بست میزنیم روی اولین پایه‌ای که بافتیم، پای کوتاه، یک زنجیره، نخ رو اینجا کاتش میکنیم. به این صورت میشه شکل پشت بافتمون هست، این هم که روی بافتمون. برای شروع رج بعدی از یکی از فضاهای زنجیره‌ای وارد میشیم و میام یک پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و 2 تا پایه بلند دیگه همونجا میبافم. این اولین گوشه بافتم هست که من یه قسمتش رو بافتم، در ادامه به آخر که رسیدم میام اینجا اون رو کامل میکنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی تکرار میکنم، 3 تا پایه بلند میبافم. فضای زنجیره‌ای بعد 3 پایه بلند میبافم. به فضای بعد که رسیدم میشه گوشه دوم بافتم. پس
توی این فضا 3 پایه بلند، 2 زنجیره همینجا 3 پایه بلند بافت میزنم و الگو رو ادامه میدم. توی 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم. فضای بعد عذر میخوام 3 پایه بلند و فضای بعدی باز میشه گوشه بافتم. پس میام توی گوشه تکرار میکنم 3 پایه بلند، عذر میخوام 2 زنجیره و 3 پایه بلند میبافم و باز ادامه میدم. توی 2 تا فضای بعد هر کدوم 3 تا پایه بلند میبافم. ببینید این 2 تا گوشه بافت من الان کامل شده. این که گوشه اولی که در ادامه باید بیام کاملش کنم. به همین ترتیب این پشت بافت رو هم نشونتون بدم. به این صورت اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت من فضای آخر رو هم بافتم. حالا میام توی فضای ابتدایی بافتم، توی گوشه رو که کامل نکرده بودم میام 3 تا پایه بلند هم توی اولین فضامون بافت میزنم و اینجا دیگه 2 تا زنجیره نمیزنم چون میخوام بافتم وسط قرار بگیره. پس روی زنجیره دوم 1 پایه متوسط میزنم و در واقع به این شکل کار رو به اتمام میرسونم. حالا برای شروع رج بعدی همینجا با همین رنگ بافت رو ادامه میدم. میام 3 تا زنجیره میزنم و همینجا 1 پایه بلند میبافم و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه روی هر پایه 1 پایه بلند میبافم. 1 2 3 به این ترتیب روی هر پایه 1 پایه بلند بافت میزنم تا برسم به گوشه بافتم. به این صورت روی هر پایه 1 پایه بلند بافتم. به گوشه که رسیدم بافت گوشه اینجا حالا 2 تا پایه بلند، 2 زنجیره همونجا 2 پایه بلند، دیگه 3 تا نمی بافم. 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند میشه گوشه بافتم و بافت رو ادامه میدم. از روی اولین پایه بلند شروع به بافت میکنم. روی هر پایه 1 پایه بلند میبافم و به همین صورت الگو رو ادامه میدم. روی هر پایه 1 پایه بلند، در فضای گوشه 2 پایه بلند 2 زنجیره 2 پایه بلند. به آخر رج که رسیدیم توی اولین فضا 2 تا پایه بلند میبافم و 2 زنجیره میزنم، بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج و اینجا این نخ رو قطع میکنم و با رنگ بعدی الگو رو بافت رو ادامه میدم. خب میشه شکل بافتمون تا به اینجای کار. برای شروع رج بعدی با رنگ سبز یه گره سر قلاب دارم. میام توی فضای زنجیره گوشه 2 تا پایه کوتاه میبافم. گوشه رو در ادامه کاملش میکنم توی برگشت. دور پایه بلند بعدی به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه میبافم. روی پایه بعد 1 پایه کوتاه ساده میبافم. حالا در ادامه بافتم 2 بار نخ رو قلاب دارم. میام توی دو رج قبل اینجا ببینید این پایه‌ای هست که الان من روش پایه کوتاه بافتم. پایه بلند بعدی میام پایه زیرش پایه بلند رو میگیرم به صورت برجسته از رو 1 پایه دوبل میبافم. در ازاش این پایه پشت رو رها میکنم. میام روی پایه بعدی یعنی از پایه بعد شروع میکنم. 10 تا پایه کوتاه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 و 10. باز 3 تا پایه برام باقی مونده. حالا ابتدا 2 بار نخ روی قلاب، پایه بعدی رها میشه، در ازاش میام زیر پایه زیرش به صورت برجسته از رو میگیرم، 1 پایه دوبل میبافم. پایه زیرش رو همونطور که گفتم این پایه رها میشه روی پایه بعد، 1 پایه کوتاه ساده، پایه بعدی که پایه گوشه هست 1 پایه کوتاه برجسته از رو میبافم. توی فضای زنجیره‌ای 2 پایه دو پایه کوتاه میبافم، 2 زنجیره میزنم، همینجا 2 پایه کوتاه رو تکرار میکنم. اولین پایه 1 پایه کوتاه برجسته از رو میبافم، تکرار از ابتدای رج. پایه بعدی 1 پایه کوتاه ساده، پایه بعد رها میشه، در ازاش میام پایه زیرش 1 پایه دوبل برجسته از رو میبافم. پس این پایه پشتش رها، از پایه بعد شروع به باف میکنم، روی 10 تا پایه بعد هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافم و به این صورت این الگو رو کامل میکنم. ببینید این گوشه کامل شده بافتمون هست که گوشه‌های دیگر رو هم به همین روش ادامه میدم. رج رو که به آخر رسوندم، در فضای زنجیره گوشه اول 2 تا پایه کوتاه میبافم. اینجا زنجیره نمیزنم، میام روی اولین پایه کوتاه هم 1 پایه زنجیره نمیزنم، میام روی اولین پایه کوتاهی که بافتم 1 پایه کوتاه میبافم. رج بعدی رو همینجا توی فضایی که الان اینجا دارم 1 پایه کوتاه میبافم که تو برگشت کاملش میکنم. از روی اولین پایه لوپ پشتیش رو میگیرم، شروع به بافت میکنم، روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافم، چه پایه برجسته چه پایه دوبل. لوپ پشتی هر کدوم از پایه ها رو میگیرم و روشون 1 پایه کوتاه بافت میزنم تا برسم به گوشه بافتم. این صورت به گوشه که رسیدم، توی فضای زنجیره گوشه بافت گوشه 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره همونجا 1 پایه کوتاه بافت میزنم و باز از روی اولین پایه لوپ پشتی رو میگیرم، روی هر پایه 1 پایه کوتاه میبافم و به این صورت کار رو به گوشه میرسونم. به گوشه هم که رسیدم همونطور که گفتم بافت گوشه رو تکرار میکنم با 1 پایه کوتاه، 2 زنجیره 1 پایه کوتاه. این الگوی بافتمون هست. خب به این صورت موتیف بسیار زیبامون رو به اتمام رسوندیم و میتونید توی رنگ‌های مختلف اون رو ببافید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.